سلام. تنظیم هر گونه قرارداد برخلاف قوانین آمره و اخلاق حسنه ممنوع است. خیلی از عزیزان در واقع قراردادی رو می‌نویسن که عملاً قوانین آمره یک کشور یا اخلاق حسنه رو نقض می‌کنن، اما به ظاهر شکل قرارداد رو داره. خب مثلا ما قرارداد کارگر و کارفرمایی رو می‌نویسیم و صراحتاً قید می‌کنیم که حق بیمه به کارگر تعلق نمی‌گیره. قراردادی رو می‌نویسیم و صراحتاً قید می‌کنیم که در واقع احدی از طرفین مالیات بهش تعلق نمیگیره. یا حتی ما انگیزه‌های نامشروعی رو در قرارداد جاری می‌کنیم ولی کن در ظاهر قرارداد صحیح رو می‌نویسیم. مثلا قراردادی رو به ظاهر قرارداد بی می‌نویسیم، در واقع قرارداد نزولیه یا ربوی محسوب میشه و بابت این چک و سفته‌های رد و بدل میشه بین طرفین که بخواد این قرارداد رو قانونی جلوه بده. اگر ما ثابت بکنیم که این قراردادها در واقع برخلاف قوانین آمره یا اخلاق حسنه یا نامشروع نوشته شده، میتونیم درخواست ابطال اون قرارداد رو مطرح بکنیم. ماده 190 قانون مدنی و ماده 217 نیز به این موضوع تصریح داره که اگر انگیزه طرفین معامله نامشروع باشه یا جهت معامله نامشروع باشه و این موضوع و نحوی در دادگاه به اثبات برسه، این بهانه‌ای خواهد شد که طرف مدعی درخواست ابطال قرارداد رو به دادگاه مطرح بکنه. امیدوارم مراقب باشید که چه قراردادهایی رو دارید می‌نویسید و بعضی از این قراردادها نه تنها باطل بلکه دارای آثار کیفری نیز خواهد بود. موفق و پیروز باشید.